همای گل سلام. امروز کست میخوایم ذکر یک تارت اکسپریمنت کنم که دمانی اولوشنری بیولوژیست کلو پاپولر است. دیگه این تارت اکسپریمنت را استفن جی گولد یک امریکن اولوشنری بیولوژیست که همکار کست پیش کرده. پیش از اینکه مثلا ما تفصیلی از این تارت اکسپریمنت رو بگم میتذری خیال منم که یکم بیکگراند انفورمیشن بدم. دیگه از این خاطر ما ضرورت میسوستم که چیزای بیکگراند انفورمیشن بدم که سلای پیش کست ما چیزا پڑھاؤں کدم جیولوژی دا چیزا کست دا ساینس کالج جیولوژی پڑھاؤں کدم. دیگه او زمان کست صرف جیولوژی دا ساینس کالجی آفر مکد و اورم کست دا بی ایس سی لیول. دیگه جیولوژی یک از بیسیک ساینسز هستن که مثلا فیزیکس، کیمستری، بیولوژی و جیولوژی کست نرمو پارتی بیسیک ساینسز مگه. دیگه باقی بیسیک ساینسز کست سبجکتش تقریبا تمام کالج ها کست آفر نسیوای امزی چیزا کست جیولوژی برا. دیگه یالی مطلب کم چینجز آمدم قصد که مطلب ما شنیدم مثلا بیوتم کم کورسز آفر منه و متر کست چیزا کست یونیورسیتی بلوستانم کست کم چیزا منه بخوام گو بی اس پروگرام آفر منه. ما دیگه خبر نمیگه گو یونیورسیتی دیگه کست مطلب شاید آفر منه. دیگه ما مطلب از زمان چینجز خبر نمی، لیکن اون زمان که مثلا ما بودم صرف امریکا کست د بی اس سی لیول کست آفر میکرد. دیگه ما بیست موضوع معلومات که زود دور داشتم یه ترازیوم منم که بعضی دوستایی که مثلا ویدیو رو گوش منه اونا کست شاید قد از این سبجکت کست زیاد فامیلیر نیه. باز دیگه همزو خاطر یک بیکگراند انفورمیشن کست مددگار میشه تا که مثلا تارت اکسپریمنت کست بفهمم. دیگه چرا که مثلا بی تارت اکسپریمنت تعلق شی قد تاریخ زندگی دبلی زمین کسته داره و میتر کسته قد تاریخ زمین داره. دیگه ما میخوایم یک انالوجی پیش کنم از منی تاریخ انسانی کسته. همونطور شما خبر هستین که ریکاردید هیستری انسان کسته تقریبا 5000 سال کونه داره. یعنی مطلب دزی سنس ریکاردید هیستری دزی سنس که مثلا کسته 5000 سال پیش کسته انسان ها لکایی که دور کسته مثلا ایجاد کردن. دیگه از 5000 سال پیش که انسان ها کسته مثلا که لکایی ایجاد نشده از او پیش کسته یک تاکی سر مردم شاید در صورت نقاشی مطلب گو جاندار مندار کسته در روی غاره که مکت مثلا مکم یک اور مطلب سی ریکاردید هیستری صاحب نمیشه چرا که مثلا نمو گرد برد ماحول خونه مثلا یا در صورت عبادت بده یا در فارم که بده خلاصه اونا کسته در روی دیوالا که میکشیدن یا مثلا چاپ دیست که میشتن و مثلا انفارمیشن مور ملاو میشه، لیکن اون قضیه زیاد دیتیل انفارمیشن کسته ملاو نمیشه تا که مثلا از بعد که انسان ها کسته مثلا لکایی کدور کسته که یاد ایجاد کردن از بعد کسته و واقعات خور کسته که گرد برچی که مشدن نار کسته مثلا نه کسته ریکارد کرده. لیکن باوجود هم زو امور ریکاردید هیستری هم که مداره همی 5000 سال هم که مداره اون که صرف اهم واقعات کسته شده یک کلانی سیز نه کسته مطلب از بین رفته. دیگه همزو خاطر کسته و یک گلوک واقعات کسته چیزا نشده نیتر اهم خیال نشده که اونا کسته ریکارد شنه. دیگه همزو خاطر که یمی 5000 سال تاریخ که مداری هم بسیار پیچی هسته. پیچی دزی سنس کسته مثلا یک سر ریکارد یک کلانی سه کسته ریکارد نیسته. دیگه همزو خاطر یک بلوک چیزا هست، یک بلوک اختلافات دمونه تاریخ انسانی هسته. دیگه زو خاطر کسته باز اونایی که مطلب اینترستید هسته که مثلا تاریخ انسانی رو اینوستیگیت منه. دیگه اونا کسته مجبور میشه بغیر ریکارد کسته یعنی مثلا بغیر ریترن هیستری کسته اونا از دیگه طریقه کسته درباره تاریخ انسان کسته معلومات بگیره. یک طریقه که اونا مونه او از آثاری که مانده مثلا باقی مانده آثاری زندگی انسان ها کسته مثل که ورک ما آثاری قدیما میگیم فرض مثال کسته یک خانه های ازنا که مثلا تای خاک شدن یا مثلا خرابیش منده دیوالای خرابایش منده یا مثلا او وسایلی که مثلا اونا کسته در زو دور کسته مثلا چیزا مکدن وسایل روزمره که اونا که استعمال میکردن اونا مثلا تای خاک شده بری مثلا کسته چیزا شده دفن شدن. دیگه اینا کسته اونا که اینا زمین میکنن اونا رو برو بدرنه. دیگه اونا کسته معلومات میده که او دور کسته مردم ها چی رنگه تکنولوژی داشتن مثلا چرا که بیس رنزو تکنولوژی کسته روزمره سامانه استعمال کردن چی رنگه تکنولوژی مردم ها استعمال میکردن. دیگه بیست سیمپلی خاگ از ناو نام مثلا چی رنگه ماحول ده چی رنگه ماحولیتی تبدیلی شدن. یا فر مثال کسته اونا چی رنگه خوراک کسته مخوردن چی رنگه لباس داشتن چی رنگه کسته مثلا عقاید داشتن یا مثلا چی رنگه رسم و رواج داشتن یا هیچی واقعات کسته اونجا شدن. دیگه بیستی
چیزا است بیست آثار قدیمه است یک بلوک معلومات میده که مثلا هناك است منی ریکاردید هیستوری نماده اینه مثلا دلیکایی که نشته اور است چیکار نه اور است سپلیمنت کنه دیگه مثلا مو کی چیزا کردیم ما مطلب ذکر ریکاردید هیستوری انسان مو گفتم که مثلا یک است 5000 سال است د مقابلی چیزا است د مقابلی تاریخ انسانی است تاریخی زندگی د منی زمین است او که است چیز است 4000 میلیون سال نه میلیون سال 4000 میلیون سال یا اگر ما آسانتر کنم بگه 4 بیلیون سال که است کونه است و تاریخ خود زمین که است 4500 میلیون سال یا 4.5 بیلیون که است سال که است کونه است یعنی تر مو گفتم میتونی یعنی مثلا بسیار کلوز دیگه مثلا دمنی اولنا 500 میلیون که مثلا که زمین که در وجود ماده بود خود زمین که شکل گرفته دیگه دوزو که است اولنا زندگی که است آغاز شده خلاصه ما درو نمیخوایم که است قصه برای چیزا برم خلاصه میتر که مثلا آثار قدیمی زندگی انسان که است در صورت چیزا که است موتو منی دمنی از توی خاک تو منی یا مثلا از توی سامان شکستونی نموتر که است تاریخی زندگی هم که است آثارش که منده و که است در صورت فاسیلز منده فاسیلز مطلب جاندارایی که مطلب که است دفن شدن و اونا که است مثل که مثلا دیکمپوز نشدن اونا محفوظ مندن در منی سنگا که است مطلب در شکل سنگ که است اختیار کرده مطلب ما در ساده ترین زبان که است مور مگی اور که است مو که فاسیل مگی یا فوسیل که تو مود فارسی مگی که است دیگه فوسیل که است مور که است انفارمیشن میده درباره که است درباره تا چیزا که است تاریخی زندگی در بالای زمین که است خب اینا مثلا در موجوده فرم که مثلا مو زندگی را که مو میشناسی اینا مثلا مو در دور که مو در زندگی مونی مثلا مو گودن دایناسور زنده که است مو نمیگرنی دیگه اگر فر مثال که است تو سنگایی که مثلا عمرشی که است 65 میلیون سال کونه است تا 65 میلیون سال کونه که است مو گو دایناسور که است ما ذکر دایناسور خاطر زمین چرکی اینترستید مردم زیاتر اینترستید است نام مزور زیاتر فامیلیر است خاطر ما ذکر زیر که است مثلا تا 65 میلیون سال را که ازی که مطلب 65 میلیون سال پیش تا امروز نه کسته که تو منی سنگا که تو کنی مو آثار دایناسور ز کسته نمیگه 65 میلیون سال کونه که مو بوری بز مو کسته تاریخ دایناسور ز کسته میگه دیگه همزو خاطر مویتر میگه که مثلا 65 سال میلیون سال پیش کسته چیزا کسته دایناسور کسته از بالای زمین وایپ اوت شده یعنی نسل از کسته از او ختم شده دیگه ما امروز نه ذکر از مو کسته ورمو ماس اکستنشن میگه دیگه امروز نه تاپیک از مو نیه خلاصه گپ مایی بود که مثلا مو کسته چطور مو فهمی که مثلا کدام جاندارا کسته چی تیم د وجود ماده چی تیم کسته د بالای زمین اپیر شدن یا چی تیم دیسپیر شدن بیس تورم زو کسته مو میگنی یا میتر کسته فر مثال مو کی 380 میلیون سال کونه که مبوری تا 380 میلیون سال پیش که مبوری اولنا آثاری درختار که است دمو دمنی تاریخی چیزه که است دمنی تاریخ زمین یا دمنی سنگا میگن او سنگایی که مثلا 380 میلیون سال کونه است از بعد مطلب دمزید دور مومیت نتم آثاری درختار پیدا از او سنگایی که مثلا عمرشی 380 میلیون سال پیش است تو مو کس گو درخت را نمیگنی بازم مثلا بیست رو نمزوی انفورمیشن مو که مثلا درختا کست اولنا دفعه مثلا 380 میلیون سال که مثلا دمزی دورانیه کست درختا کست ایوالو شده دازو پیش کست مو درخت وجود نداشت دازو پیش پودا بوده کست مثال طور پر بازمیتر مو اگر مثلا مزید کسته مو پیش بوری تقریبا 550 میلیون سال پیش کسته که ور مو کسته که چیزا موگی کمبریان پیریود که مو گپشی موگی دیگه او تیم کسته اول نه مثلا کسته مو مینگرنی که چیزا کسته ملتی سلولر ارگانیزم زو مطلب جاندارایی که از یک بلوک خولیه کسته از یک بلوک سیل که ایجاد شده این مثلا ما چیزا انسانا کسته اما ذکر صوت فور کردم مثلا انسان کسته چیزا است ملتی سلولر است درخت کسته ملتی سلولر است مثلا حشرات ملتی سلولر است مایی ملتی سلولر است یا مثلا از یک بلوک خولیا کسته جور شده مثلا باکتریا کسته و یونی سلولر مثلا موگه شرکت که و یک خولیا کسته جور شده مثلا دمی کمبریان که موگه مثلا کمبریان مطلب نام یک دور است مثلا دمی تاریخ زمین را کسته
مو کسته چیزانی مختلف نامه کسته از خود داره. کمبریان یک از اون نام است که مثلا کسته بوده. پیش از کمبریان که مو کسته پری کمبریان میگی، از او پیش کسته آثار زندگی که متوقع کنیم مو صرف یونی سلولر، یعنی مثلا در جاندار بوده که نه صرف از یک خوله دامیننت مطلب باکتریا بوده، علاوه از کسته الژی هم کسته بوده. و اگر همی تر کسته مو مزید پیش مورد من تاریخ زمین فرنسال کسته مو 4000 میلیون سال کسته پیش که مو بوری، از او پیش دیگه مو کسته آثار زندگی مو نمیگنیم. از خاطر اولنا آثار زندگی کسته 4000 میلیون سال یا 4 بیلیون سال پیش کسته مو کسته آثار شیر کسته مطلب آثار شیر نمیگنیم، مطلب کسته بیسد اون چیزا کسته بیسد اون ژنتیک کلاک کسته مو 4000 سال مگه آثار زندگی نارملی کسته 2 بیلیون از 2 بیلیون کم کونا پیش کسته دو مو دمنی سنگا میگن از پیش کسته مو کسته نارملی کسته وشنامونی او یکی مثلا که مادرو 4000 میلیون سال ذکر شیر منو بیسد اون ژنتیک کلاک است. خب دیگه خب خلاصه کسته مثلا یک بریف بک‌گراند بود که مثلا ما چطور زمین رو کسته معلوم منی و چطور کسته آثار زندگی کسته دبلیزم. خب اینا رو ما چرا مثلا ذکر شر کردم از خاطر از اینکه مثلا استفن جی گولد که ما گفتم که چیزا کده می تات اکسپریمنت خور کسته پیش کده. استفن جی گولد کسته یک کتاب لکه کده د نامی کسته بیوتیفول لایف و بیوتیفول لایف کسته درباره یک دور درباره کمبریان پیریود است. یعنی پیش متر که ما گفتم پیش از این کمبریان پیریود که مور پری کمبریان میگه صرف یونی سلولر بوده. د کمبریان کسته یک امپورتنت واقعا مشابه کسته این طرح است که منی ریکاردی سنگا کسته خاص طور پر که سنگایی که از منی اور برچیس شیل میگه که د کانادا است منی ازو کسته اچانک از مثلا ازو پیش ما گفتم صرف یونی سلولر ارگانیزم د اینج کسته اچانک منی ازو ریکاردی سنگا کسته مختلف تایپ ارگانیزمز که بسیار دایورس کسته د منی برجس شیل کسته سمندری سنگ است. یعنی مثلا کسته د منی سمندر کسته اچانک مختلف تایپی بسیار دیورس تایپی ارگانیزمز کسته که پیدا میشه د وجود مطلب چیزام منی ریکاردی چیزا که ظاهر میشه منی ریکاردی زمین کسته دیگه ای که نکسته زیادتر از نکسته شکل چی منی مختلف اقسام حشرات نارملی کسته شیبایم زنار کسته. مقصد دیگه بس ما بود که مثلا جاندار ملتی سلولر ارگانیزم و اونم بسیار دیورس فارم کسته پیدا میشه. دیگه استفن جی گولد کسته کتاب خور کسته توتالی کسته بیسد اون زو اشتباه بیسد اون زو کسته و یک نظریه پیش کرده که اون نظریه کسته اونگه پانکچویتد اکویلیبریوم. دیگه ما میخوایم کم بر دیفاین کنیم که مثلا پانکچویتد اکویلیبریوم چیز میگم ترک ما گفتم که پیش از چیزا کسته پیش از کمبریان که مثلا کمبریان 550 میلیون سال یا مطلب 600 میلیون سال پیش که ما بگیری مطلب 600 میلیون یکی مو خب مطلب که ما گفتم که مثلا تاریخی زندگی دبلی زمین کسته قریبی 4000 میلیون سال است دیگه. یعنی مثلا کسته اگر مو توخ کنی چیزا کسته تقریبا قریبی اگر مو بگی که فرم مثال کسته قریبی 3500 قطع 4000 میلیون سال رکسته مثلا کسته چیز نتا تقریبی قریبی 3500 میلیون سال رکسته لایف دمونی زمین کسته صرف د صورت یونی سلولر ارگانیزم مرم خاص طور پر صرف د صورت بکتریا بوده. یعنی مثلا تا بس اچانک امی قص که پورا که مو قص جانداره که مو منگرنی دبلی زمین چاک مثلا کسته د صورت حشرات د صورت مائیه فرنسال د صورت پرنده های د صورت حشرات است مثلا خود انسان رکسته یعنی که پورش کی والف شده امی د دورانی 550 میلیون تا 600 میلیون سال یعنی قضیه یعنی هیستوری شسته دیگه می مطلب یک کټه سوال می است معنی بیولوژی کی چرا مثلا تا 3000 یا 3000 میلیون سال پیش را د زی دورانی قز لمبه دورانی گو چیزی والو نشته منم گم گو چیزی والو نشته بسیار امپورتنت واقعیت شده لیکن یگو تر که مثلا مو ریپید ایولوشن بسیار تیز ایولوشن که مو دوران امزی 5.5 میلیون سال یا 600 میلیون سال که مو درو میگرنی این دمزی دوران قز ریپید ایولوشن چر قز ریپید شده چر نشته و زمان مور کسته استفن جی گولد کسته بیشتر نمزو کسته یک تیوری در کسته پانکچویتد اکویلیبریوم مگه مطابق پانکچویتد اکویلیبریوم این طرح که تاریخی زندگی دبلی زمین کسته دو دور کسته داشته باز دوره کسته بسیار ریپید ایولوشن یعنی بسیار تیزی اما ریت ارتقا کسته رفتار ارتقا بسیار تیز بوده جاندارا بسیار باز جاندارا بسیار تیزی ارتقا میکنه
باز یک کلانی سی دیگه زندگی کسته او کسته بسیار رفتارش کسته چیکار بوده بسیار سلو بوده تقریبا نهونه که برابر از خاطر رو استیسیس پیریود کسته ورمگه دیگه به یک دور بسیار رفتار تیز دیگر دور استیسیس کسته دیگه ایر ایولوشنری تمام ایولوشنری بیولوژیست کسته قبول نمونه یک دیگه مردمای کسته اونایی تر موقع که مثلا همی جانداره که ما میگنی تمام از جانداره که بیسیکلی اینا که اکسپرشنی جینز است یعنی مثلا تمام انفارمیشنی که مثلا مو که داره اونا که در صورت جینز دمانی خولیای از مو هستن بس اون مو خولیا اون مو جینز که خود اکسپرس منه و مختلف جاندارار میده اینا الفر مثال که جینز مو که یا مو جینوم از مو مثلا قد جینومی پرنده قد جینومی حشرات یا مثلا که قد جینومی چیزا که مایا کسته منی دیگه کسته بسیار مختلف است مثلا کسته دیگه بیسد اون موضوع ژنتیک انفارمیشن کسته یه گودنه کسته پرنده جور شو پر زده میتونه یه گو کسته مثلا انسکت میشه یه گودنه مایی کسته جور میشه خلاصه این ژنتیک انفارمیشن که بوده این بسیار د سلولی کسته و ایوالف شده این مثلا چطور میشه که مثلا دوران سیل چیزا کسته منی سیل از مو که ژنتیک متریال است او کسته بعض اوقات اونا کسته از میوتیشن منی از نام شه میوتیشن مطلب ترسته که منی زوگو تبدیلی من زیاتر از میوتیشن کسته یوزفول نیه اونا کسته ممر از بین موره بعض میوتیشن که یوزفول است که اونا مثلا اونا کسته چیزانه نگانه بزمی میوتیشن یوزفول میوتیشن کسته استیسته یک جای انتر جمع میشه مثلا کسته او چیزا میشه بالکل یک نوع جاندار کسته او چیزا ده بزم خاطر رو چیکار منه او نظریه د مقابل چیزا کسته اور مگای گریجوال فایلیتیک گریجوالیزم دزی که مثلا می جاندارها که مثلا کی اسپیشیشن که موشر میگم مثلا که از یک جاندار د مختلف جاندار دیگه که او تبدیل میشه این پروسس بسیار سلو رفتار کسته بسیار لانگ تایم کسته من میلیونز اف ایرز کسته این پروسس موشه که اون کسته ژنتیک انفارمیشن کسته که تبدیل شونه و تا یک نوع جاندار کسته د وجود پای دیگه خلاصه گپ کسته ما خبر هستم که یک گلو دنس انفارمیشن هر کدام از این ټاپیکا باید توی د بلش یک گلو گپ دی گفتش نه انفارمیشن ددش نه ما درو سرسری که موگم بسیار دنس انفارمیشن درو ما کوشش فرام کنم کوشش که ما بسیار سیمپلیفای کنم کوشش که تکنیکال ترم کم استعمال کنم دیگه خلاصه کوشش که فهمیده باشم خلاصه اینجی د منی تاریخی زندگی که مثلا که ایوالف شده اینج کسته دو مختلف نظریه یک نظریه که زندگی بسیار است ارتقا شده بیست از که مثلا ژنتیک میوتیشن کسته و دیگه چیزا کسته مگرنه از زمین کسته چیزا کسته تاریخ زمین چیزا زندگی که ارتقا شده او کسته یک بعض اوقات ارتقا رفتارش بسیار تیزه بعض اوقات کسته رفتارش بسیار سلوه همین متفاوت چیزا را که پانکچویتد اکویلیبریوم را کسته چیزا پیش کرده بود استیفن جی گولد کسته پیش کرده خلاصه استیفن جی گولد هنال کسته در نظر از ما کسته متیاری که باید دبلی تاٹ اکسپریمنت کسته استیفن جی گولد مثلا یک تاٹ اکسپریمنت از او چیز است که او زمان که مطلب استیفن جی گولد مثلا یک پیشنه جنریشن ہے دیگه متر شما خبر هستن که پیشنه جنریشن کی او بود اونا کسته قد از فیلم را که اونا توم کد اونا کسته دبلی کیسیت توم کد از منی وی سی آر کسته پس کرونا شموش که مثلا همون رزنای نه خبر اونا که مطلب نو ینگ بچا کسته ما برزنا مگم که مثلا چیزا کسته او کیسیت کسته ټیپ داره دیگه ټیپ را تو میتونست ریوایند کنی مثلا تو پس ببری فیلم را یا مثلا فیلم را کسته پیش ببری زیر ریموت کنترل کنی از زیر وی سی آر کسته تو پس پیش کنی دیگه استیفن جی گولد چیز میگه مثلا اونگه فرض کو که امی پوره تاریخی زندگی که دبلی زمین است ای حساب کنه که تو حساب کنه من یک کیسیت ریکاردد باشه مثلا دس بلی تنه ټیپ بلی د صورت کیسیت دیگه اور تو کسته چیکار کنی اگر فرض کو مو می ټیپ را کسته ریوایند کنی یعنی مثلا مور بوبری واپس اور سر نو کسته استارت کنی آیا واپس امی تر که مثلا امی موجوده جاندارا که مثلا مدرو میگنی امی موجوده جاندارا هی ارتقا ونه ایوالو ونه یا نه مو بالکل یک نو دنیا بالکل نو قسم جاندارا که است د وجود ما دیگه این سبجکت بسیار گلو پاپولر فیلم است اگر شما مثلا تو وقت باشین که چیزا که است فیلمایی که درباره اسپیس جوړ که فر مثال کسته که انسانا کسته موره د دیگه چیزا که موره مثلا د دیگه
پلینتس که اونا که است مراتوخ که اونجا مثلا که است جانداراش که است مختلف است یا فر مثال که است درخت از نه که است مختلفه یا اونا که است ماحول مختلف است خاطر از که اونا ازیوم من که مختلف انوایرمنت اونجا که است مختلف اونا که است هیستوری لایف اونجا مختلف ده از خاطر جاندارا از نه که است مختلف میشه دیگه می تر که است دبلی زمینم که است مطابق چیزا کسته دیگه اینجا کسته مردم مختلف نظریه داره دیگه مطابق استیفن جی گولد کسته اگر مو کسته ریوایند کنی تیپ لایف را کسته زمین را کسته مو دوباره چیزا کنی چر که مثلا بیسد اون امزیه که مثلا ما گفتم بیسد اون جینز میوتیشن و او میوتیشن کسته گو دایرکشن نداره او کسته رندم دیگه امزو خاطر کسته او چیکارم شد که اگر مو تیپ ریوایند کنی د زمین کسته دوباره منیش کسته فول مختلف تایپ جاندارا مای فول مختلف قسم ارگانیزمز کسته مای و اگر تیپ زندگی رو مو ریوایند کنی دبلی زمین اور دوباره بچلانی شاید کسته انسان ایوالو نشنه جا انسان کسته گو جانداری دیگه کسته باید دمونی چیزیش کسته دیگه یک کسته بسیار چیز است مری سبجکت بسیار چیز است یک هارد دیبیت است مثلا یک اینترستینگ تات اکسپریمنت است که اگر فر مثال کسته اگر مو تیپ زندگی ریوایند کنی اگر انسان وجود ارتقا نکنه پس در جای انسان چرنگ جانداری دیگه کسته میتره ارتقا کنه دیگه درباره ازی کسته یک خوب چیزا کسته چیزا مثلا کسته یک دنه چیزا کسته یک دنه کانادین پلیونتولوژیست که مثلا نزوبات کسته و در نورث کارولاینا یا ساوت کارولاینا کسته و پروفسور بدو کسته یک خوب نظریه داره تر مگه که مثلا نمیتر که مثلا ما شما گفتم که 65 میلیون سال پیش که مبوری از پیش مثلا دایناسورز بودن 65 میلیون سال پیش یک گودن شهاب ثاقب که موشر میگه میتورایت یک دونه سنگ آسمانی و ماده د بلی زمین که نزدیک مکسیکو د نام چکسلاب که اگر صحیح پرونانس نم ده که اونجی و میلگه دیگه او کسته دست که از منی زو برو بدرم شه و آتش سوزی که اومنا و دست که برو بدرم شه و پر زمین را کسته میگره مطلب اتماسفیر میگره سن را کسته از منی روشنایی زمین کسته دبلی زمین چیزا کسته نمیرسه دیگه او کسته ایسیدیک رین میشه و می که مثلا چیزا میشه سن را کسته که بلاک کنه روشناییش که دبلی زمین نمیرسه بسیار در لانگ دیوریشن کسته او کسته گلوک نه صرف آتش سوزی مونه و دود مونه و چیزا کسته بلکه یا گلوک سوزیا کسته ممره بزم خاطر کسته گلوک جاندارای ممره یک ازو جاندارای که بالکل از بلی زمین وایپ اوت میشه او کسته دینوسارز است بازو مطلب پروفسور کسته مثلا ایتر مگه اگر فر مثال او چیزا نمیشد مثلا یک کسته که مثلا مومگه یک سنگ آسمانی گرد زمین پور سنگ آسمانیه دیگه این چانس دیگه با چانس که مثلا و ماده زمین لگیدم گفت اگر این چانس ازی پروموشن که پروبابیلیتی ازی میشد که سنگ آسمانی 65 میلیون سال پیش کسته میس میکرد زمین همین تر که همین د تایمز موم کسته گلوک تایما شاه سنگ آسمانی مای نزدیک زمین لیکن میس من زمین را کسته دیگه مگه اگر او میس میکرد و دایناسورز کسته امروز کسته دبلی زمین مبود چرنگ دایناسورز کسته زنده آیا کسته چرک مثلا مو کسته دایناسورز مختلف تایپ دایناسورز مو کسته داشته دایناسورز دمونه رنگ مایا ور کسته دمونه سمندرام زندگی میکرد مثل پرنده ور کسته پرم کسته میکشده دایناسورز ریزم بوده که مثلا که دایناسورز کټم بوده دایناسورز علف خورم بوده دایناسورز گوشت خورم بوده مختلف سایز مطلب هر تایپی چیزی که مطلب تو تصور مونی دایناسورز کسته و لایف فارمر کسته و کسته اداپت کرده بوده دیگه مزو خاطر گفتم اگر مثلا سال 65 میلیون سال پیش او شهاب ثاقب د زمین نمیلگید و کسته میس میکرد زمین را دیگه او دایناسورز کسته از بین نمورافت امکان ازی بود که یک بایپیدل و بالکل سمارت تایپی چیزا کسته چیزا دایناسورز که بالکل مثل انسان ور باشه همین که مثلا انسان کسته بله دو پای خو استادم شرا میگشته همین که مثلا انسان اینتلیجنت فول ذهین است دیگه بالکل رنگ انسان ور کسته او چیزا بدرش نور کسته اون دایناسورایت کسته نام زور نام مثلا این هایپوتتیکال ارگانیزم رو نام کسته دایناسورایت است دیگه یک اولوشنری بیولوژیست دیگه کسته که مثلا بریتیش هسته د نام چیزا کسته موریس کانوی کسته و هم کسته ور سپورت منه یا ایدیا را مثلا او کسته می که مثلا از یک سیمپل جاندار دیگه جاندارا که ارتقا منه ایر مومگه دایورج منه این مثلا برانچ مختلف برانچ ها کسته زو جور میشه دایورسیفای نه دیگه او چیکار نه باز یک نظریه دیگه مومن ارتقا در مومگه کنورجنس یعنی کنورج منه یعنی دمانی یک نقطه که من باز او چیز مگه که مثلا مگه
مطابق چیزا مورس کانوی که است دیگه دبله زمین کی است صرف یک لیمیتد انجینیرینگ چیز است سولوشن است برای هر مسلک است یک لیمیتد انجینیرینگ سولوشن است فر مثال برای توخ برای دید برای ذکر مثلا تو روشنایی رو کست تو استعمال کنی و بینگرنی کست برای سایت برای دید برای چیزا بصارت هر ترم که تو میخوای استعمال کنی مطلب برایش مفهوم بشه مطلب آسان است فهمیده باشی برای که مطلب که مورو چیزامونی برای که چیم ایوالو شده مثلا انجینیرینگ سولوشنی که مطلب زندگی که داشته یا ارتقا که شده او چیم است دیگه همزو خاطر چیم که بسیار کامنه چیم که مثلا 4 دفعه چیزا شدن ایندیپندنتلی ایوالو شدن یعنی مختلف جاندارا لیکن تمام از هستن اینال مثلا انسان که چیم داره انسان که مثلا زو گروپی جاندارا که مثلا او که تعلق شسته اور که مو پرایمیټس یا هومینایډز هر چیز که مطلب گپ شموږي لیکن غیر ازو کسته چیم کسته دمنه سکویډز هم شده مثلا دبله چیزا کسته اشپای که مو د چیزا کسته که مو د ازرگی که مو میگی مثلا یک سمندری جاندار که مثلا اون کس ورتبریټس هلانیه دمنه مولسک حساب شه مولسک مطلب وہ جاندارای که مثلا چیزا که مو داره مطلب اسنیل تایپ که مو شر موگی دیگه نو منه مولسک کسته حساب شه مثلا مو ستون فقرات در خاطر مو خود ورتبریټس کسته مو میگی بالکل لیکن منیز نام کسته چیم جوړ شته چیم ټایپ کې مودریر کسته مونږه کیمرا کسته منیز موم است منی برډز هم است د منی فیش هم است د منیز نام کسته بز علاوه از مو کسته یک چیمی ټایپ دیگه هم کسته ورکه مو کمپاوندایز میگه کمپاوندایز منی انسیکت هم است لیکن منی یک ټایپ کی منی سمندری جاندار کی مطلب امروز ایکستینگ درام ترایلوانس منی زوم کسته والفده خلاصه گبی است برای توخدو برای دید چیم ایجاد شده حتمای مختلف جاندارا کسته برای دید کسته کنورج کده ده بله آی کسته آی که والف ده و همی تر کسته برای پرزدو برای پرواز کسته که پر که ایجاد شده و کسته دمانی حشرات هم شده دمانی چیزا کسته منی پرنده هم شده الان که بالکل مختلف جاندارا هسته مطلب سولوشن اینمیه که مطلب برای پرواز کسته صرف اونا پر داره بشک مطلب استرکچرش مختلف است سایزش مختلف است دیزاینش مختلف است لیکن سولوشن یکی است مثلا مو پر کسته برای چیزا انسان هم کسته برای پرواز پر هم کسته استعمال کرده انسان هم کسته فر مثال برای توخدو فر مثال کیمرا ایجاد کرده بالکل دبله شیپ چیزا مثلا انجینیرینگ سولوشن از مو بالکل سیم است همون طرح که مثلا نیچر برای زو کسته کده دیگه مزو خاطرو مگه به شک تو ټیپ لایف ورکسته تو ریوایند کو خب چر که مو یک لیمیتد تایپی چیزا که مو داره لیمیتد انجینیرینگ سولوشن داره امزو خاطر کسته واپس امی چیزا هی کسته ایوالو مای بشک مطلب کم از یک دیگه کم مختلف است مثلا مو تر که ما گفتم مثلا دایناسورز هم بالکل رنگ انسان ور کسته ایوالو شدن شیب انسان لیکن نو کسته بیسیکلی خود دایناسورز هی کسته مومنه همو شیبی دایناسورز رایی که مونه بشک بایپیدل باشه مثلا ولی دو پایف کسته استادش رنگیز موری ذهین برین داشته باشه دیگه مترکب است من گفتم که اینتلیجنس یک انجینیرینگ سولوشنه که نه صرف من انسانه من دیگه چیزا هست مثلا بردز است بسیار چیز است اینتلیجنس من برد است دیگه مثلا مو ٹھیک موضوع نه کنه کم زیاتر اینتلیجنس نه کنی تنی که نه اینتلیجنت یا مثلا مثلا من دالفین است دالفین از خود اینتلیجنس داره و زمین تر اینا گمی گبر مثلا یگرم مگا اگر فرض مثال میان مثلا که تو خرسار کی میگرنی که اونا مطلب مایم انسانا کچرای شرطو غمونه مثلا خانه مرد مار एक्सप्लोर نه یعنی تا قرار که یک گلوب نو چیزا که مثلا پرنده که آدمی را مگرم نار تو کافی وقت بله زمین بیدی اینا میتونه ناس خود مختلف تایپ اینتلیجنس کسته اونا ایوالو کنه مثلا اینتلیجنس کس یک کامن چیز است یک کامن انجینیرینگ سولوشن است و ای ایوالو شدنی است خو خلاصه گپ دیگه مطلب یک یونیک پرسپکتیو است لیکن ما مقصد از ما این می بود که باز یک سوال ما در اینچ کستم بس بسیار مردمان سوال کرده که اگر فر مثال اگر چیزا کسته اگر لایف د بلی زمین ایوالو کرده آیا ایتر دیگه پلانیتس است
که دمنی یونیورس کی مطلب اون کس امیتر مثل زمین وری لایف ایوالو کرده باشه و اگر لایف اونجا ایوالو کرده باشه خب لایف مو مطلب تیپی زندگی اونجا مطلب میچله دیگه اونجا تیپ زندگی قد تیپ از مو کس مختلف باشه اونجا چی رنگ تایپی ارگانیزمز کس میتونه وجود داشته باشه تات اکسپریمنت دیگه اونجا چی رنگ چیزا میشه مطابق موریس کانوی کستا چرکی مو یک لیمیتد سیت انجینیرینگ است مطلب بیسیک لاز نیچر کستا سیم مثلا فیزیکال لاز بلی زمین باشه یا اونجا باشه یا مثلا کیمیکال کیموشه یا مثلا چیزا تمام زین لاز نیچر چرکی تمامش یک است و بیسد نمزی لاز کستا مو کستا صرف لیمیتد نمبری انجینیرینگ سولوشنز کستا مو داری دیگه همچو خاطر لایف فارم کستا از اونج کستا دیگه پلانیتس زیاد مختلف نمیتونه باشه از زو که مثلا مو ملی زمین که مو میگرنه مطلب یک تارت اکسپریمنت مور الاو منه که مثلا چیزا کنه پردیکت کنه که مثلا چی رنگ لایف فارم لیکن در مقابل ازی کستا یک بعض مردم کستا کم قدزی اختلاف منه دیگه برای ازو که مثلا مو چیزا کنه مو واپس مو کستا بله تاریخ زمین همینطور ما گفتم که مثلا تاریخی زندگی دبل زمین کسته 4000 میلیون سال کون است لیکن موجوده لایف فارم که مثلا ملتی سلولر لایف فارم کی ریپید ایوالو کی کدا او کسته 550 تا فرم سال کسته تا 600 میلیون سال کون است دیگه ای که مثلا سوالی ما که مثلا دوران ازی 3500 میلیون سال که مثلا صرف بکتریا بودن لایف چر ایوالو نکده یعنی این چی کسته یک کتا مسئله است از خاطر دزی دوران کست ایوالو کست جانداران کست نکده چرکی مثلا کست یوکریوتیک سیل که موشر موگه مثلا مو کست سیلز که اونا که مطلب بیولوژی خانده اونا خبره مطلب ما از یومونم که اکثر میخانه و این خبره چرکی تاکه تو بیولوژی خانده که شروع منیه مطلب یک دیستینکشن تو یاد میده پروکریوتیک سیلز که یوکریوتیک سیلز کست تو دیستینکشن نم دیگه پروکریوتیک سیلز کست و ارگانیزم زر مو میگه که مثلا اونا کست نیوکلس کست ندارم ژنتیک متریال ازو کست دملی پوری چیزا کست تیر است منی پوری سیل کست یوکریوتیک سیلز که همون مور ترو سیلز میگه مثلا مور کامپلکس مور ارگانیلز در ارگانیلز مطلب گرد کاورینگ در کدام کست دیگه او کست از خود یک خاص نیوکلس داره نیوکلس شکر چی کست باوندری داره که منی نیوکلس مطلب ژنتیک متریال چه خلاصه گپ یه از خاطر ملتی سیلر ارگانیزم اوتی ایوالو کردو شروع میشه که یوکریوتیک سیل کست ایوالو میشه و همون طرح اگر شما خبر باشین یک هایپوتزیسی است که مثلا یک پروکریوتیک سیل کست دیگه پروکریوتیک سیل خاص طور پر گودن بکتریا کست و چیکار نه قرط منه انگلف منه و زنوزو کست او چیزا میشه و این کست صرف یوکریوتیک سیلز کست واحد چیز است که یک دفعه ایوالو شده یعنی مثلا ما کم پیشتر گفتم که مثلا جانداران کست برای چیزا کست مثلا پرواز چیزا شده مثلا نمی پر یا مثلا پرواز کست منی مختلف ارگانیزم ها ایندیپندنت ایوالو شده مختلف تایم مثلا چیم کست 4 دفعه ایندیپندنت ایوالو شده لیکن پرواز 40 تایمز یعنی 40 دفعه کست مختلف تایم کست ایوالو شده همزو خاطر مختلف چیزا که مومنگرنی مختلف انجینیرینگ سولوشنز ایندیپندنتلی منی مختلف جاندارا مختلف تایم د منی تاریخ زندگی یا تاریخ زمین مختلف تایم ایوالو شده لیکن یوکریوتیک سیل صرف یک دفعه ایوالو شده دیگه امزو خاطر کستمی که مثلا تا 3500 میلیون سال رک صرف بکتریا بود صرف یونی سیلولر ارگانیزمز بود اونا کس از خاطر زی بود که او کس یوکریوتیک سیل ایوالو نشده دیگه همزو خاطر ای بعضی چیزا کستا مردم کستا بعضی بیولوژیستا کستا ای آرگیو مونه که امکان ازی است که مثلا چرکی یوکریوتیک سیلز بسیار ریر است که او ایوالو کنه امکان ازی است که مو دبلی دیگه زمینا که مو بوری مو کستا سیوای بکتریا مو گو چیز دیگه ننگرنی از خاطر ازی که مطلب چانس ازی که مثلا پرابیبلیتی ازی که چیزش نه 1 to 100 که مثلا یوکریوتیک سیل کی ایوالو شنه همزو خاطر زمین تا 3000 سال رکسته چیزا که زندگی بلی زمین بوده لیکن یگو ملتی سیلر ارگانیزم یه ریپید ایولوشن مو کسته نداشته دیگه یک لانگ استیسیس کسته دمونش بوده دیگه امکان ازی است که تو دیگه بلی دیگه پلانیتس بوری کسته اون صرف تو بکتریا کسته بینگرنی دمونیزو کسته چیزا کسته خودی زندگی ایوالو شدوش کسته
مطلب خز مشکل نیه از خاطر ازی مشکل نیه که مثلا مو بکتریار کست مو دبله اوتر ماحول مو مینگرنه که تو مطلب بعض اوقات انسانا کست تصوری زندگی کست اونا میتر ما مثلا چند مثال میدم. یک مثالی است که بکتریار کست مو فول منی دپت زمین، یعنی مطلب تو دمنه سمندر که موری هر چقدر که تو دیپ که موری از خاطر لود او پرشر کست اونج کلو زیاد میشه. خب پرشر از بس که زیاد میشه امید نه کست مثلا نال مو اگر بور دمنه فول دپت یا بوری از بس که پرشر زیاد شونه لنگز از مو کلپس کنه مور کست بوشه. خب یا مثلا کست بلد پرشر مو فول بال بوره پارا کنه مثلا ریزر گای مو خون ریزی درونی کنه مو بوم ری کست. خب لیکن دمنه زو دپت اوشن فول د گهرایی اوشن کست اونجی که مطلب روشنایی روز نمیرسه دو قز شدید پرشر قز شدید لود کست اونجی بکتریا کست زندگی نه اونجی روشنایی روزم نیه مثلا روشنایی روزم نیه دیگه اونا چیکار اونا کس از روشنایی روز نمیگیره مثلا که دیگه جاندار روشنایی روز میگیره فوتوسنتزیس نه فود پیدا نه مثلا مدبله سرفیس زمین مو میگره نه مطلب روشنایی روز رو کسته پودا کسته فوتوسنتزیس نه و خوراک که جور کرد دیگه جاندار اور مخره باز یک جاندار دیگه جاندار مخره خلاصه کسته فود پرودوسر اینج کسته پودا دیگه اونجا د مغز اوشن که اونجا روشنایی روز نمیلگه اونجا که فوتوسنتزیس که نمیشه این بکتریا کسته اینا کسته خوراک از چیز میگیره خور کسته از مینرالز میگیره یعنی از مینرال ریاکشنز کسته میگیره. خب دیگه انزو خاطر کسته اگر فر مثال اورم کسته د زو تمپریچر و بلک سموکرز کسته اصل آتش فشان است تی زمین کسته چک شده از منیزو کسته تی زمین که لاوا کسته برو بدر میشه و قد او کسته و میگیره ریاکشن منه دیگه همزو خاطر رو کسته بلیک سموکر میگه دیگه اونو مینرالز کسته اونا استعمال اونو مینرالز که اونا ایز سورسی انرژی کسته اونا استعمال نه اونچ کسته بکتریا کسته دونو ماحول کسته زندگی نه یعنی لود و پرشر و روشنایی روز نه و تمپریچر و دزونچ کسته که بکتریا اگر اونج سروایو کد بس بفهم که بکتریا فول دمنی شدید ترین ماحول زندگی منه. البته اینجا ایمپورتنت که مطلب تو کنی جنریشن تایم مطلب یک بکتریا که تقسیم میشه دیگه بکتریا که جور میشه دمنی بلیک سموکرز کست 1 میلیون سال. مطلب اگر تو بگیری کمپیر کنی د بکتریا که دبله سرفیس زمینه بکتریا که دبله سرفیس زمینه میتونه 12 minutes مینیمم مطلب منی 12 منیت بکتریا تقسیم کنه جنریشن تایم 12 minutes تا 24 hours میتونه باشه. مختلف بکتریا مختلف جنریشن تایم داره لیکن اون جنریشن تایم 1 میلیون ساله. ठीक है मतलब جنریشن تایم بسیار سلو है लेकिन अगर लिहाज मास متوقع یعنی مقداری که مثلا وزن از ناکسته ماس از بکتریا قد ماس کی دبلی سرفیس زمین کی زندگی نه دبلی سطح زمین کی زندگی نه ماس اردش یک برابر مثلا نیتنی که مثلا ماس از کسته چرکی جنریشن تایم زو کم از اونا کم باشه چرک اونا بسیار پیش از نکلو وقت بده دیگه اونا کسته نور 1 میلیون جنریشن تایم که داره باوجود از کسته اونو قص کسته اونا گروت داره مغزی چیزا کسته علاوه از اون دمونی اسیدیک لیکس یا دمونی پاندز که اسیدیک او قز مثلا تیزابیت باز پاندا قز زیاده است که مثلا مردمایی که قد چیزام وره مثلا قد زی موزه پلاستیکی که موزه پلاستیکی او منه لیکن منی نمزو اسیدیک یا الکلاین پاندز یا مثلا لیکس کسته بکتریا زندگی نه یعنی مثلا بسیار شدید الکلاین که پلاستیک راونه لیکن اونجا بکتریا کسته زندگی کنه. افر مثال دمونی اوتر سپیس بازیش کسته که اونجا کسته بکتریا یعنی مثلا اگر بکتریا د غیر موجودگی اکسیژن میتونه زندگی کنه مثلا د دپت اوشن که ما ذکرش کردم بغیر روشنی روز میتونه زندگی کنه. هایلی اسیدیک هایلی انکلاین فول شدید تمپریچر فول شدید لود پرشر اگر روز زندگی میتونه پس اونا چانس یزی که مطلب زندگی د بله دیگه پلانیتس ایوالو شده باشه است چانس زندگی است لیکن سوال می معنی مثلا مطابق تاٹ اکسپریمنت ما کپشن که اگر مو ټیپ لایو ورکی چیزا کنی آیا مثل مور جاندار ما امکان ازی که مثلا شونه کم است از خاطر ازی که چانس ایولوشن ایوکاریوتیک سیل کست بسیار لو است یعنی 1 to 100 است. همز خاطر مو دبلی مارس کست صرف بکتریا نه لیکن این طرح که مالتی سیلر ارگانیزمز که موندا میگن چرک هستن چیزا که اینی که مثلا از خاطر که صرف شدید ماحول شدیده نه بغیر ماحول چانس ایولوشن یوکاریوتیک سیلز که است اون که است بسیار لیمیتد. همز خاطرم که است چانس ازی که مثلا د بله دیگه پلانیتس که است آثار زندگی باشه مثلا که مو سوچنه که خلای مخلوق مانم ممکنه چرک مثلا چرک یونیورس بسیار کلانه
یک بلوک استار است، هر کدامش از خود پلانتری داره، سیستم داره. چانسز یه هست که مثلا یوکاریوتیک سیلز گو جای دیگه میوالو شده باشه و این درسته که عمرای ناکست از ولی زمین هم زیاده، لیکن چانسزی که زیادتر مو تانا باشی، زیادتر بکتریا باشه، امکان زین کسته زیاد است. امید نم که مطابق تات اکسپریمنت کسته خوشم آماده باشه و ما کوشش ما اکسپلین کده با تنیسته باشم. ما کوشش کردم که ما ترمینالوجی رو که زیاد استعمال نکنیم، زیاد تکنیکل نباشه، ساده باشه، عام فهم باشه دیگه. لیکن بعض اوقات انسان مجبوری که مثلا بعض گبار کسته بگی، ما کوشش کردم که بعض گبار کسته ریپیت کنم، بس خاطر از که ریپیت کنم چرا که اونایی که فامیلیر نی اگر تو یک دفعه بگی و مطلب زیاد چی موره، یم خاطر ما بار بار ریپیت میکنم تاکه اونا رو یاد دهانی هم کنم. یک جهان تشکر.